خب الان به نظرم بهتر شد، پس بلولیم تو ویدیو. آقا تو قسمت قبلی چت جی پی تی رو روی سیستم توضیح دادیم، 0 تا 100ش، وی پی انش، نحوه لاگین، نحوه استفاده و توضیحات محیط چتش. هنوز ما خیلی کار داریم با این چت جی پی تی، ولی قبل از اینکه خیلی تخصصی تر بریم سراغ جزئیات بیشتر از خود چت جی پی تی، بریم یه بار نسخه گوشیشو هم چک کنیم با هم دیگه، چون یه دونه قابلیت خیلی باحال روی گوشی داره که فقط روی گوشیه و با سیستم نمیتونی کار کنی. برای همین نسخه گوشیشو هم بهتون 0 تا 100ش رو یه توضیح اولیه بدم و بعدش بریم سراغ جزئیات بیشتر خود چت جی پی تی. خب قبلش یه توضیح بدم راجع به وی پی ان ها. اول اینکه توی ویدیو قبلی که میذارمش اینجا توضیح کامل راجع به وی پی ان ها دادم و میتونید همون وی پی ان ویندسکرایبی که روی ویندوز نصبش کردید همون رو بیاد روی موبایلتون هم نصب کنید. نسخه اندروید هم داره. پس اول از همه اگه وی پی ان که دارید معتبر نیست و باش نمیتونید چت جی پی تی رو باز کنید، من تو اون ویدیو کامل بهتون توضیح دادم چطوری میتونید وی پی ان معتبر بسازید اکانتش رو و از اون بیاد استفاده کنید برای چت جی پی تی و دوباره اینا رو دیگه تکرار نمیکنم. تو همین ویدیویی که اینجا براتون گذاشتم همشو توضیح دادم. و بریم سراغ استفاده از چت جی پی تی توی گوشی. ما توی موبایل کلا دو تا راه داریم که میتونیم از چت جی پی تی استفاده کنیم. راه اولش نسخه وبه که میشه همون نسخه ویندوزی که دقیقاً روی کامپیوتر بهتون توضیح دادم چطوری میشه ازش استفاده کرد. پس اگر راه اولو بخواید برین، مرورگر کافیه باز کنید، چت جی پی تی سرچ کنید و بیاید گزینه چت جی پی تی رو اینجا انتخاب کنید و همینطور که میبینید دقیقاً محیط چت جی پی تی براتون باز میشه، همونی که روی سیستم باز کردید و اینجا میتونید ادامه چت ها رو داشته باشید و بقیه توضیحاتی که توی ویدیو قبلی بهتون توضیح دادم. اما چیزی که تو این ویدیو میخوام توضیح بدم اپلیکیشن اختصاصی خود چت جی پی تی و نه نسخه تحت وبش، چون همون یه اپلیکیشن شسته رفته‌تر و مرتب‌تریه و همین که یه سری قابلیت‌های دیگه داره که فقط روی نسخه موبایلش میتونید ازش استفاده کنید. پس مستقیم بریم سراغ نسخه موبایل. من از وبش میام بیرون. خب ویندسکرایب رو که بهتون توضیح دادم توی ویدیو قبلی، ویندسکرایب رو میتونید نصبش کنید، ازش استفاده کنید. برای وی پی ان که حالا من از یه وی پی ان دیگه کلا استفاده میکنم، چون خودم وی پی ان دارم از همون استفاده میکنم، ولی توضیحات وی پی ان تو ویدیو قبلی کامل داده شد. اپلیکیشن چت جی پی تی هم لینکش رو براتون توی دیسکریپشن میذارم. توی گوگل پلی هم میتونید سرچ کنید چت جی پی تی و همین اپلیکیشن رو نصب کنید. یه نسخه اپیکای همین اپلیکیشن رو هم براتون توی چنل تلگرام قرار میدم که اگر یه وقت نتونستید از پلی استور دانلودش کنید، بیاید فایلش رو از توی چنل بردارید. بعد از اینکه نرم افزار رو روی گوشیتون نصب کنید، وقتی بازش کنید نرم افزار رو، اولین صفحه‌ای که میبینید یه صفحه کانتینیو که خب خیلی راحت اینو کانتینیو میزنید و همینطور که توی نسخه پی سی هم بهتون گفتم، در حال حاضر چت جی پی تی بدون لاگین و ساخت اکانت و این داستانا بهتون دسترسی میده. همینطور که میبینید الان من دسترسی چت اینجا دارم و میتونم چت کنم. اینجا مثلا براش مینویسم سلام و جوابمو میده، ولی دیگه برام اینجا هیستوری و نگه نمیداره. این کنار اون ستونی که اگر یادتون باشه تو ویدیو قبلی بهتون گفتم تو این کناری براتون چتا رو نگه میداره، اینجا دیگه چت جدید رو براتون نگه نمیداره چون اکانتی نداره. پس ما میریم اکانت بسازیم. گزینه ساین اپ رو که بزنید این گوشه بالا، اینجا براتون یه گزینه کانتینیو ویت گوگل میاد که اگر چه حساب دارید و چه حساب ندارید، این کانتینیو ویت گوگل رو بزنید، با اکانت گوگلتون به راحتی وارد میشه. یعنی اگر حساب ساختید با همین گزینه میتونید لاگین بشید، اگر حساب نساختید با همین گزینه میتونید حساب بسازید و هیچ کار دیگه‌ای هم بعدش نیاز نیست انجام بدید. فقط کافیه همین کانتینیو ویت گوگل رو بزنید. من این کانتینیو ویت گوگل رو میزنم، اینجا برام اکانت های گوگلمو میاره که البته تصویر برای شما بلور کردم. من همون اکانت قبلی تست رو انتخاب میکنم، برای همینم که دوباره همین اکانتم بیاد بالا و حالا میره برامون توی یه پیج وب و مجدد میگه اکانتتون رو انتخاب کنید که من اکانت تست رو انتخاب میکنم که البته صفحه برای شما بلور شده، ولی من همون اکانت تست ایمیل رو انتخاب میکنم چون اکانت دیگه هم اینجا هست نمیخوام دیده بشه توی ویدیو و بعدش مستقیم برمیگرده توی چت جی پی تی نسخه موبایلتون و هیچ کاری نیاز نیست انجام بدید. دیدید که نه هیچ گزینه ازتون میپرسه نه هیچی، فقط اگر اکانت جدید میسازید دو تا گزینه ازتون میپرسه، یه دونه اسمتون رو ازتون میپرسه که تو ویدیو قبلی دیدیم با هم و یه دونه هم تاریخ تولد که باید بالای 18 سال بزنید. خب من الان چت جی پی تی رو روی گوشیم دارم و هیستوری چت‌های قبلی هم این بالا برام میاد، دقیقاً همون دو تا چتی که توی ویدیو قبلی داشتیم، همون دو تا چت رو اینجا هیستوریشو برام آورده. با این گزینه منو این کنار میتونم این لیست رو ببندم و دوباره با همین گزینه این کنار میتونم لیست رو باز کنم و میتونم توی لیستم حتی سرچ کنم و اینجا هم اگر تعداد لیستا زیاد باشه میتونید اسکرول کنید و اگر هم خواستید میتونید رفرش کنید که یه آپدیت بشه، مثلا نسخه‌ای که روی پی سی داشتید این طرف هم آپدیت بشه. یه نکته بگم، بعد از اینکه لاگینتون انجام شد، چون مشکل وی پی ان توی ویدیو قبلی صحبت کردیم، من خیلی اینجا راجعش صحبت نمی‌کنم و اگر مشکلاتی داشتید
باشید توی VPN، برگردید به ویدیو قبلی، اونو یه دور چک کنید و بعد بیاید ادامه این ویدیو. ولی گاهی وقتا ممکنه اینجا VPNتون رو شما باز کنید و این صفحه چتتون رو که باز میکنید هیچی لود نمیشه براتون، ولی این اپلیکیشن خودش باز میشه. یعنی شما وقتی اپلیکیشن رو اینجوری بازش کنید، اپلیکیشن اینجا باز شده ولی در واقع باز نشده، یعنی کانکت نیست. حالا این کانکت نبودن رو چطور میشه فهمید؟ همین که میتونید چت بدید، اگر چت دادین دیدین ارسال نشد و اصلا هیچ عکس العملی نشون نداد، خب این یعنی کانکت نیست. و اینکه میتونید از این لیست کنار این لیست رو باز کنید. اگه اینجا هم این لیست براتون گزینه‌ها رو نیاورده بود یا آپدیت نبود، معنیش اینه که مشکل از VPN و مشکل از اپلیکیشن یا گوشی شما نیست، مشکل از VPN. آی پی شو عوض کنید درست میشه. حالا بریم سراغ توضیحات خود محیط چت GPT و همون مواردی که توی PC داشتیم هم اینجا یه اشاره کوچیکی بهش داشته باشیم که بدونید دقیقاً چه قابلیتایی توی محیط چت داریم. اول از همه یه محیط چت خیلی ساده است که خب مثل شبکه‌های اجتماعی دیگه که باهاش کار می‌کنید، امثال تلگرام و بقیه. دقیقاً این پایین یه دونه گزینه چت دارید که خب روش کلیک کنید براتون کیورد باز میشه که میتونید چت کنید. از این بخش بگذریم، سمت چپمون یه دونه دکمه به علاوه داریم که این به علاوه رو که بزنیم برامون 3 تا گزینه باز میشه برای زمانی که شما بخواید اطلاعات تصویری یا فایل برای هوش مصنوعی ارسال کنید که بهش میرسیم. راجع به جزئیات این بخش هم صحبت میکنیم در ادامه، ولی فعلا گزینه‌ها و امکانات رو میخوام فقط توضیح بدم. اینجا گزینه دوربین رو دارین که خب اگر دسترسی رو بهش بدید، اینجا دسترسی دوربین رو بهش بدید و مجدد بیاد اینجا دوربین رو بزنید، میبینید که اینجا براتون دوربین رو باز میکنه و میتونین عکس بگیرید و این گزینه تایید اینجا رو بزنید و حالا براتون این عکس رو میفرسته توی چت که میتونید ازش سوال کنید. مثلا بگید این نرم افزاری که روی این صفحه هست اسمش چیه؟ من نمیدونم. بذارید مثلا همین کارو انجام بدم. من الان میپرسم این نرم افزار روی مانیتور رو بهم بگو چه نرم افزاریه. یه خورده طول میکشه تصویر براتون آپلود بشه، ولی بعد از اینکه آپلود شد دیدین اینجا تصویر لود میشه. اینجا احتمالاً یه درصدی هم شاید براتون بیاره، ولی اگرم نیاورد تا زمانی که این لود نشده اصلا این دکمه ارسال براتون فعال نمیشه و خب این خوبیه داستانه که تا زمانی که عکس آپلود نشه دکمه ارسال براتون فعال نیست، مگر اینکه عکسو این دو ضربدرشو بزنید و حذفش کنید که چت خالی بخواد براتون بفرسته که اون موقع این دکمه براتون فعال میشه. خب من این تصویر رو مثلا میفرستم و میگم این نرم افزار روی مانیتور اسمش چیه، ببینم میتونه تشخیص بده. بله کاملا درست گفت. نرم افزاری که توی تصویر مشاهده میکنید OBS استودیو و دقیقاً درست توضیح داده. حتی چیزی که دقیقاً توی تصویر هست کادر آدیو میکسره که خب البته بالای کادر نوشته شده بود آدیو میکسر، اما خب اینم متوجه شده که الان آدیو میکسر رو توی تصویر داره میبینه و از این بخش تشخیص داده که این نرم افزار OBS. پس اولین قابلیت خیلی خوبی که روی گوشی دارید اینه که مستقیما میتونید از دوربینتون استفاده کنید و تصویر بگیرید، تصویر رو آپلود کنید. البته این قابلیت روی ویندوز هم هست، ولی خب دیگه اونجا دوربین رو حالا استثنا ندارید، میتونید مستقیما تصویر رو ارسال کنید. و گزینه‌های بعدی که اینجا سمت چپ داریم علاوه بر دوربین، گزینه ارسال عکس که خب میتونید از توی گالریتون عکس براش آپلود کنید و همچنین یه دونه تصویر فولدر هم اینجا هست که اینم برای آپلود فایل، مثلا PDF یا ورد یا تکست یا حالا فایلای دیگه اگر میخواید براش بفرستید و اون روش پردازش انجام بده و براتون پاسخ بده. پس این تا اینجا 2 تا گزینه دیگه هم هست سمت راست. یه دونه تصویر هدفون داریم و یه دونه هم تصویر میکروفون. این دوتا یه خورده ممکنه گیج کننده بشه براتون، چون یه قابلیتی توی گوشی دارید که شما میتونید به صورت لایو با هوش مصنوعی صحبت کنید. البته میشه گفت خیلی لایو نیست، یعنی در واقع شما چیزی که صحبت میکنید رو تبدیل به متن میکنه، متن رو میفرسته و اون طرف متنی که میاد رو فقط میخونه. یعنی خیلی اون لایو ادوانس وایس چت جی پی تی نیست که هوشمندانه بخواد پاسخ بده، ولی خیلی کاربرد خوبی داره. مثلا خیلی جاها من حوصله تایپ ندارم، میام به صورت وایسی فقط باهاش صحبت میکنم. قبل از اینکه این بخش رو با هم دیگه امتحان کنیم، بریم یه دونه چت جدید باز کنیم که چت جدید باز کردن هم توی این نرم افزار براتون مشخص بشه. اول از همه این سمت چپ نرم افزار یه دونه لیست داریم که این لیست رو باز کنی چت‌ها براتون میاد. ببینید این الان چت نرم افزار OBS، همین تصویری که الان فرستادم اینجا برام چتش رو گذاشته که میتونم باز کنم، دوباره ادامهش سوال بپرسم یا اینکه ببینم قبلا مثلا چه صحبتایی شده. و اینجا سمت راستمون یه دونه گزینه مداد داریم که این حالت چت جدیده که اگه من اینو انتخاب کنم یه دونه چت خالی برام باز میکنه که میتونم مجدد با چت جی پی تی صحبت کنم. حالا این دفعه میخوایم قابلیت وایسش رو با هم دیگه تست کنیم. اولین قابلیت میکروفونش رو امتحان کنیم. یه بار تست میکنیم، یه سوال ازش میپرسیم ببینیم چطوری کار میکنه. بعد از اینکه دکمه میکروفون رو بزنید اینجا یه دونه دسترسی ازتون میگیره از میکروفون که میتونید دسترسی رو بهش بدید و حالا میتونید با هوش مصنوعی صحبت کنید و البته این فقط صحبت شما رو تبدیل به متن میکنه. همونطور که الان میبینید من این دکمه استاپ رو بزنم احتمالاً تا الان هر چی صحبت کردم تبدیل به متن میشه. میبینید اینجا نوشته convert to text و الان متنش رو دقیقاً همون صحبتی که من انجام دادم اینجا برام نوشته، البته با
غلط املایی که هوش مصنوعی اینجوری نوشته نمیشه. بی سواد. من خودم سلطان غلط املایی ام. ولی خب این یکی از کاربردهای نرم افزار روی گوشیه که شما اگر حوصله تایپ نداشتید میتونید این میکروفون رو بزنید، خودش میبینید فارسی رو هم خوب ساپورت میکنه. حالا یه خورده غلط املایی اونا داره ولی اوکیه، واقعا برای وقتی که حوصله تایپ نداشته باشیم واقعا عالیه. اما از این بخشش بگذرید، من این چت رو اصلا کلا ارسال نمیکنم چون فقط خواستیم تستش کنیم ببینیم چطوری کار میکنه. یه دونه قابلیت دیگه اینجا داریم سمت راست که تصویر یه دونه هدفون اینجا هست. من اگه اینو بزنم وارد یه محیط دیگه‌ای میشم که مشابه تماس تلفنیه و شما میتونید مستقیما با هوش مصنوعی صحبت کنید و اون پاسخ صوتی بهتون بده. من یه بار اینو تستش میکنم بعد ببینیم با هم دیگه چه اتفاقی میفته. وقتی این گزینه رو انتخاب کنید اینجا یه سری توضیحات بهتون میده که این چه قابلیتایی داره و یه دونه گزینه کانتینیو پایینش میاد که من این کانتینیو رو میزنم که بهم دسترسی بده. بعد از اینکه شما این گزینه رو بزنید 4 تا گوینده براتون میاد که میگه انتخاب کن گوینده‌ای که میخوای برای پاسخ دادن باشه چه صدایی داشته باشه. که من هر کدوم از اینا رو انتخاب کنم اینجا یه دونه پریویو انگلیسی البته براتون میاره که صداشو بفهمید. مثلا Hey, it's great to meet you. How's your day going? I'm really looking forward to working on some cool stuff together. من همیشه این گزینه اولیه رو انتخاب میکنم. برای فارسی احساس میکنم اون بهتره ولی خب باز گزینه‌های دیگه هم شما میتونید استفاده کنید. البته این بعداً هم قابل تغییره، نترسید اگه الان گزینه دیگه استفاده کردید بعداً میتونید بیاد ادیتش کنید. نمیدونم دارم تلفظش رو درست میگم یا نه ولی اسمش کاوه خونده میشه، من اینجوری میخونم بهش میگم کاوه. من همین وایس رو انتخاب میکنم و کانفرم میزنم. یه چند ثانیه طول میکشه تا کانکت بشه. خب بچا یه مشکلی این وسط پیش اومد. من یه بار نرم افزار رو بستم باز کردم، هر چقدر بخش وایسش رو باز میکردم کار نمیکرد. یه بار نرم افزار رو بستم دوباره باز کردم، یعنی از تو رم خود گوشی هم بستم و دوباره بازش میکنم و حالا دوباره بریم همون بخش رو تست کنیم. خواستم اینو بگم تو ویدیو که اگر همچین باگی خوردید بدونید که یه بار نرم افزار رو ببندید کلا دوباره بازش کنید احتمال زیاد درست میشه. خب مجدد روی همین آیکون هدفون کلیک میکنم. سلام، میتونی فارسی صحبت کنی؟ بله، میتوانم فارسی صحبت کنم. چطور میتونم کمک کنم؟ تو چه مدل از هوش مصنوعی هستی؟ من بر اساس معماری GPT-4 توسعه داده شدم که توسط OpenAI ساخته شده است. هدفم این است که به سوالات شما پاسخ دهم، مکالمه کنم و در زمینه‌های مختلف بشه. خب دیدین که خیلی فارسیش هم خیلی خوبه و میتونید مکالمه داشته باشین کاملا باش. و بعد از اینکه اون دکمه قرمز رو بزنید کنسل کنید بیاید بیرون میبینید همه چتایی که خودتون انجام دادید و اینجا به صورت متنی هم اینجا بهتون نشون میده و عملا فقط وایس شما رو تبدیل به متن میکنه، متنی که از هوش مصنوعی میاد رو تبدیل به وایس میکنه و به شما نشون میده. و خب این وسط اتفاق خاصی نمیفته، یعنی با اون ادوانس وایس چت جی پی تی قاطی نکنید. اون ادوانس وایس برای اکانت‌های پولیه و اصلا رایگان نیست. ولی اینم خیلی کاربرد داره. مثلا خیلی جاها من اصلا حتی نوع نوشتاری کلمه رو مثلا نمیدونستم، فقط تلفظش رو بلد بودم و خب اینو باز میکنم همون تلفظ رو میگم و بهش میگم بهم کمک کنه که مثلا این کلمه چی بوده. یا مثلا حوصله تایپ ندارم یه چیزی توی یه ویدیو دیدم سری اینو باز میکنم میگم فلان چیزو من توی یه ویدیو دیدم راجبش بهم اطلاع بده. مثلا یه بار همین کارو انجام بدیم. مثلا من یه دونه سیستم کانفیو دیدم توی یه ویدیو راجب اینکه هوش مصنوعی رو میتونم روی سیستم خودم ران کنم و تصاویر رو توی سیستم خودم جنریت کنم. حالا مثلا میام ازش سوال میکنم مثلا کانفیو چیه؟ یکم این کانکشنش ممکنه طول بکشه. من توی یک ویدیو یه پروژه دیدم به اسم کانفیو و میتونست باهاش تصویر با هوش مصنوعی بسازه. بهم توضیح میدی دقیقاً این چیه و چطوری میتونم روی سیستمش ران کنم؟ یکم فکر میکنه بعد جواب. Comfy UI که گاهی هم به عنوان Comfy UI شناخته میشد، یک رابط گرافیکی برای Stable Diffusion است. این ابزار به کاربران اجازه میدهد تا فرآیندهای پیچیده تولید تصاویر با هوش مصنوعی را از طریق یک رابط مبتنی بر گراف یا نودها. خب توضیحات بیشترش رو دیگه بیخیال میشم و اینو من میبندم، ولی خب در جریان باشید که ببینید به همین راحتی میتونید شما یه دستیار صوتی خیلی خوب داشته باشین و با توجه به اینکه داره از مدل هوش مصنوعی فورومینی استفاده میکنه حجم ورودی و خروجی بیشتری رو میتونه بهتون بده. البته یه مقدار ممکنه دقت کمتری داشته باشه اما به عنوان یه دستیار صوتی که بخواد کنار دستتون باشه 4 سال ازش بپرسید خیلی واقعا کاربردیه و حتی برای کسایی که نسخه پی سی اصلا دارن کار میکنن بازم پیشنهاد میکنم نسخه موبایلش حداقل نصب کنن، به خاطر این قابلیت واقعا گاهی وقتا به دردتون میخوره و اصلا حوصله تایپ ندارید یا فقط میخواید یه نفر براتون همینجوری توضیح بده حتی حوصله خوندن ندارین، میتونید از این استفاده کنین. براتون میگه. حالا درسته یه خورده فارسیش همچین خوب نیست ولی میفهمین دیگه، اینجوری نیست که افتضاح باشه. فارسیش واقعا خوبه. یه خورده حالا تلفظا رو بعضی جا بد میگه که اونم میفهمین دیگه خودتون. پس تا اینجا این شد قابلیت‌های هوش مصنوعی چت جی پی تی روی گوشی. لاگین و ثبت نام و محیط چت و غیره رو بهتون توضیح دادم. یه خورده قابلیت‌های دیگه که توی
محیط چت داریم که توی نسخه PC بهتون توضیح دادم، اینجا هم رو نسخه موبایل بهتون یه توضیح کوتاه بدم که چه قابلیتایی داریم و توی ویدیوهای بعدی پیشرفته‌تر میایم با هوش مصنوعی کار می‌کنیم و قابلیت‌ها خیلی خیلی زیادی که هوش مصنوعی چت جی پی تی بهمون میده رو تک به تک قرار استفاده کنیم و نحوه استفادهش رو به شما هم یاد بدم. ممکنه به قیافش نخوره ولی خیلی چیز پیشرفته‌ای داره، یعنی تنظیماتش و قابلیتایی که توی محیط خود چت جی پی تی هست واقعا خیلی زیاده، خیلی پیشرفته است و خیلی مفیده. برای همین دارم از صفر توضیح میدم که من این بخشای مبتدی و دیگه تو ویدیوهای بعدی نریم سراغش و یه خورده تخصصی تر بریم سراغ جزئیات. یه بارم محیط چت رو با هم دیگه چک کنیم. یه موردی داشتیم برای ادیت کردن چتتون توی ویدیو قبلی که روی پی سی داشتیم توضیح میدادیم. اینجا هم همچین قابلیتی دارید. مثلا من اینجا یه دونه چت دارم که نوشتم من توی یه ویدیو پروژه‌ای دیدم به اسم فلان فلان فلان. حالا من همین چتمو میخوام ویرایش کنم. کافیه روش نگه دارم و دکمه ادیت مسیج رو بزنم. ادیت مسیج رو که بزنم همون مسیج رو اینجا برام میاره و حالا من میتونم متن قبلیمو ادیت کنم. ادیت که بزنم چه اتفاقی میفته با هم دیگه چک میکنیم. من اینجا اسم کانفی یو آی و البته اسم کانفی یو آی هم اشتباه نوشته ولی خب خودش جواب رو درست داده در نهایت و دمش گرم. من اینجا مینویسم فلاکس، ببینم مثلا راجع مدل فلاکس چی میگه مثلا. حالا چتمو ویرایش میکنم و اینتر رو میزنم. میبینید که دوباره میره سمت جنریت کردن. ببینید اتفاقی که الان افتاد خیلی اتفاق جالب بود که اینجا بهم به جای اینکه فارسی توضیح بده انگلیسی توضیح داده. این دلایل خیلی مختلفی داره که یکیش این البته رفته توی وب سرچ کرده و اومده بهم پاسخ داده، ولی بعداً به جزئیات اینکه چطوری میتونید کاری کنید که همیشه خروجی فارسی بهتون بده رو آموزش میدم در آینده. ولی بذاریم یه دور این چتش تموم بشه. چتش تموم شد. خب همه رو انگلیسی برام نوشته. من اینجا در ادامه براش می‌نویسم برام فارسی بنویس و حالا همون متنی که اینجا برامون نوشته بود رو برام فارسی کرد و دوباره شروع میکنه به نوشتن. اینو عمدن تو ویدیو گذاشتم که اگر یه وقتی دید انگلیسی براتون پاسخ داد بعدش براش چت کنید فارسی بنویس و همونم متن رو براتون فارسی مینویسه. همونطور که میبینین دقیقاً همون متن بالا رو کاملا برامون فارسی و خیلی واضح هم نوشته همه چی. خب از این بخشش که میگذریم، از جمله قابلیت‌های دیگه‌ای که داره شما میتونید چت‌ها رو کپی کنید. وقتی اینجوری روش نگه دارید گزینه کپی میاد که میتونید کل اون چتی که ارسال کرده یا کل اون چتی که شما ارسال کردین رو کپی کنید. یا حتی اگر خواستید بخشی از متنش رو کپی کنید، اینجا نگه می‌دارید انگشتتون رو و سلکت تکست رو که بزنید حالا میتونید بیاید توی محیط تکست و اینجا جدا سلکت کنید. مثلا بگید من این بخشش رو میخوام و برام کپی کن و برمیگردی و اینم الان کپی شد همون بخشی که میخواستیم. قابلیت‌های دیگه‌ای که اینجا داریم مثلا روی یکی از این چتایی که خود هوش مصنوعی انجام داده من اگر نگه دارم یه دونه گزینه برام میاد به اسم رید که میتونه بخونه اینو. من این گزینه رو که انتخاب کنم همون چتی که هوش مصنوعی اینجا برام نوشته رو میخونه. ببینید پروژه فلاکس یک مدل تولید تصویر با استفاده از هوش مصنوعی است که توسط پس اینم اگر حوصله نداشتید شما خودتون گوش بدید میتونید از این قابلیت هم استفاده کنید که تبدیل به وایس کنه و براتون بخونه اون چتی که انجام داده رو. و یه قابلیت دیگه ای هم که اینجا دارید توی نسخه پی سی هم بود ریجنریت کردنه که اگر این گزینه رو بزنید مجدد همون چت رو دوباره تولید میکنه. این برای زمانی لازمه که یه وقت اگه اشتباهی چیزی نوشته و میخواد یه بار دیگه هم مثلا هوش مصنوعی تلاشش رو کنه که دوباره بنویسه ببینید خروجی بعدیش چطوریه، چون هوش مصنوعی هیچ وقت خروجی ثابتی نداره، واقعا همیشه خروجی رندوم بهتون میده. ممکنه گاهی وقتا اشتباه بهتون خروجی بده. یه بار ریجنریت کنید که دوباره تولید کنه، ممکنه گاهی وقتا خروجی خوبی بهتون بده. و آخرین گزینه‌ای که توی محیط چت داریم اینه که من اینجا سلکتش میکنم یه دونه چتو. این پایین یه دونه گزینه داریم به اسم چنج مدل. الان روی GPT-4o هست، یعنی اینکه این چت رو با مدل GPT-4o بهمون پاسخ داده. من میتونم اینو انتخاب کنم و مدلم رو اینجا تغییر بدم، اما از اون جایی که ما نسخه رایگان داریم قابلیت تغییر مدل رو نداریم. پس فقط اینجا تنها چیزی که میشه گفت به درد میخوره اینه که ما اینجا یه دونه نگه داریم، فقط میبینیم که این داره با چت GPT-4o مثلا تولید میشه یا مدل هوش مصنوعی دیگه، چون وقتی محدودیت شما تموم بشه میره رو مدل‌های ضعیف‌ترش که بتونه بهتون پاسخ بده. پس از این طریق شما میتونید ببینید این چتی که داره براتون مینویسه از چه مدلی استفاده کرد. خب ببین الان اتفاقی که افتاد به محدودیت چتش هم رسیدیم. اتفاقا الان خیلی خوب شد چون هم نسخه پی سی هم نسخه موبایل رایگانش یه سری محدودیت داره. وقتی شما به محدودیت میرسید اینجوریه که تو این کانورسیشن فعلی، یعنی تو این چت فعلی دیگه نمیتونید چت کنید و اگر بخواید ادامه این چت رو تو همین کانورسیشن داشته باشید اینجا براتون نوشته که باید 5 ساعت دیگه بیاین. یه 5 ساعت اینجا
تایم اوت میخورید تا زمانی که محدودیت شما رفع بشه و 5 ساعت دیگه حالا میتونید بیاد ادامه همین چت اگر خواستید فایل بفرستید یا ادامه توضیحات رو ازش بخواید و ادامه داستان. اما شما هنوز میتونید نیو چت بزنید. اینو در جریان باشید. خیلی‌ها این پیامو که میبینن کلا فکر میکنن الان هوش مصنوعی براشون لیمیت شده. نه، شما میتونید نیو چت بزنید. نیو چت بزنید، اینجا بازم میتونه بهتون پاسخ بده، اما از یه مدل ضعیف‌تر استفاده میکنه. دیگه از مدل 4O استفاده نمیشه. احتمال میدم از مدل 4O مینی استفاده میکنه که الان یه بار با هم دیگه تست میکنیم ببینیم چی میگه. من اینجا یه دونه چت جدید براش می‌نویسم و میگم سلام، تو چه مدل از هوش مصنوعی هستی؟ براش ارسال میکنم ببینم پاسخی که میده برام از چه مدلی استفاده کرده. روش نگه می‌داریم. میبینی این پایین الان برام چی نوشته؟ چنج مدل روی GPT-4o مینی. پس شما محدودیت آنچنانی ندارید. وقتی اون گزینه محدود میاد باز هم میتونید چتتون رو ادامه بدید. پس اینجوری شد شما با وجود اینکه محدود شدید الان و اینجا بهتون پیغام محدودیت میده، هنوز هم میتونید از چت جی پی تی استفاده کنید، فقط از مدل ضعیف‌تری براتون خروجی میده. و اگر بخواید همچنان از مدل قبلی استفاده کنید یا اینکه ادامه کانورسیشن قبلیتون صحبت کنید، حتما باید از مدل 4O استفاده کنید و اون مدل 4O الان براتون محدوده که خب میتونید 5 ساعت دیگه بیاید ادامه چتتون رو داشته باشید. علاوه بر این چون خود چت جی پی تی داره با گوگل کار میکنه و کلا اکانت ها با گوگله، خب میتونید چند تا ایمیل دیگه داشته باشید یا چند تا جیمیل دیگه داشته باشید برای این مواقعی که مثلا یه کار خیلی خاص دارید و عجله دارید و میخواید از 4O استفاده کنید و اینجا محدود شدید، خب میتونید برید با اکانت بعدیتون بیاید. پس میتونید بگین خیلی محدودیت نداریم واقعیتش توی چت جی پی تی. خب اینم از نسخه گوشی چت جی پی تی. نکته دیگه این نیست که من بخوام اینجا بهتون توضیح بدم، فقط بیاد یه چیز دیگه هم تست کنید در حالتی که من مثلا چت جی پی تی 4o الان محدود شده. بذار ببینم وایسمونم کار میکنه یا نه. سلام، راجع به چنل پرشین ای آی یوتیوب چیزی میدونی؟ سلام. چنل پرشین یا یک کانال یوتیوب معروف است که معروف نیست. محتواهای سرگرم کننده و آموزشی درباره فرهنگ ایران مختلف می‌پردازد. آیا موضوع خاصی در مورد این چنل مد نظرت هست؟ احساس میکنم اشتباه گفتی. چنلی که گفتم اصلا داره راجع به هوش مصنوعی صحبت میکنه و چنل تازه کاریه، اصلا معروف هم نیست حتی. به نظر میرسه اطلاعاتم درست نبود. چنل پرشین یا در مورد خوشنویسی صحبت میکنه. این موضوع جالبی است. آیا خودت به خوشنویسی علاقه‌مندی؟ خب همینطور که دیدین میتونه هوش مصنوعی اسکل باشه. بذار من برگردم ببینم توی چتش از چه مدلی استفاده کرده برای پاسخ دادن. بله ببینید از چت جی پی تی 4o مینی استفاده کرده. این مدل 4o مینی تو این جور مواقع واقعا خنگه. به علاوه اینکه قابلیت سرچ تو وب دیگه نداره. وقتی شما محدودین دیگه چیزی رو سرچ تو وب نمیزنه که بره براتون نتیجه درستی رو بیاره. اما چت جی پی تی 4o رو اگه سرچ کنید واقعا قابلیت سرچ داره و میتونه بره مثلا لینکی که حتی شما براش میفرستید رو چک کنه و بیاد بر اساس اون بهتون پاسخ بده و این خیلی قابلیت جالبه که بعداً بهش میرسیم. اینم از ویدیو آموزشی برای بخش موبایل و توی ویدیوهای بعدی میریم سراغ قابلیت‌های پیشرفته‌تر چت جی پی تی و کل امکاناتش رو همینجوری خرد خرد بهتون توضیح میدم که در نهایت بریم پروژه محور کار کنیم روی هوش مصنوعی. البته من 2 تا ویدیو حرفه‌ای‌تر راجع به پرامپت نویسی با چت جی پی تی برای تولید محتوا و این داستانا تولید کردم، توی چنل هست، لینکش هم میذارم اینجا اگه دوست داشتید ببینید. ولی چون یه خورده مبتدی‌هاش رو توضیح ندادم احساس کردم همه کاربرا اصلا نتونستن بفهمن چه اتفاقی اونجا افتاده و بعدش اینجوری راحت تر میتونیم بریم سراغ ویدیوهای حرفه‌ای تر. و اینکه یه ویدیو دیگه هم میذارم اینجا اگه دوست داشتین بریم ببینید و لایک و سابسکرایب و این داستانام دیگه اگه حال کردین داشته باشین که حمایت خیلی خوبیه و خداحافظ شما.